جلو خود بابادی پشت به دروازه است. یه پاس برای خراسانی میره داخل محمد تجری که اونجا مدافعان تیم آبی اسلام شهر تصمیم محمود بنیادی‌فر بعد از بازبینی صحنه برای صنعت نفت آبادان چه خواهد اگه من پنالتی برای نفت آبادان. محمود بنیادی‌فر سوت رو میزنه. طالب ریکانی با پای چپ ضربه‌ش رو میزنه. زد کجا؟ زد با آسمون ضربه‌ش رو. زد کجا ضربه‌ش رو؟ طالب ریکانی